برم خدا. به مینی دوره مولتیپل تایم فریم خیلی خوش آمدید. با جلسه سوم از این دوره در خدمت شما عزیزان هستم. اگر جلسات قبلی رو ندیدید توصیه میکنم که از لینکی که الان گوشه سمت راست تصویر هست حتما اون جلسات رو ملاحظه بفرمایید و بعد بیایید سراغ این جلسه. ضمن اینکه افشای ریسک و سلب مسئولیت رو ملاحظه می‌فرمایید و حتما مد نظر قرار میدید. باید عرض بکنم که این دوره به صورت کاملا رایگان و فقط در کانال یوتیوب FX رود منتشر شده و در اختیار شما عزیزان و عموم قرار گرفته. لازم به ذکر است که توی جلسات قبلی دو تا تایم فریم اصلی رو عرض کردیم. تایم فریم ساختار یا STF که بسیار برای ما مهم هست و در واقع دایرکشن قیمت رو ما با استفاده از اون تایم فریم می اومدیم و پیدا می کردیم، ولی مسئله مهم و ایراد اساسی که پیش رومون بود اومدیم با تایم فریم کانفرمیشن یا CTF رفعش کردیم. چه ایرادی بود؟ وقتی که شما از تایم بالا میخواید به صورت تاپ داون بیایید پایین و تایم فریم ها رو بررسی بکنید و دنبال ستاپ ها بگردید، اون تایم فریم STF خب عرض کردیم که باید دیلی، ویکلی یا مانسلی باشه و برای حالتهای خاص و کمودیتی ها و ارزها و رمز ارزهای خاصی که توضیح دادیم توی اون جلسه میتونستید از H4 هم استفاده بکنید. ولی ما اگر انتظار داشته باشیم که در تایم روزانه منتظر ستاپ های باشیم، گاهن خیلی از ستاپ ها رو از دست خواهیم داد. با توجه به سرمایه اندکی که اکثر تریدرها دارن و این ویدیو رو دارن ملاحظه می‌فرمایند، ما به دنبال یک روشی هستیم که بهترین معاملات رو داشته باشیم، کل تایم فریم ها رو بگردیم و چک بکنیم و بررسیشون بکنیم، دایرکشن قیمت رو از STF پیدا بکنیم و خیلی وقت از دست ندیم، بیایم توی یک یا دو تایم پایین‌تر با نام تایم فریم CTF و تاییدیه رو اونجا بگیریم. تاییدیه باید و بهتره و توصیه میکنم که حتما از نوع لو ریسک باشه و خیلی هم ساده است. از کل الگوهای ریورسال میتونید استفاده بکنید که توی دوره کندل شناسی که باز لینک پلیلیست اون رو گوشه سمت راست تصویر میذارم و توی دیسکریپشن هم قرار میدم، میتونید به تمام الگوهای ریورسال دسترسی پیدا بکنید که مهمترینش و بهترینش الگوی ریورسال اینگولفینگ هست که نوع لو ریسکش رو ما اینجا در نظر میگیریم. لو ریسکش زمانی بود که کلوز کندل دوم بیاد و شادوی کندل اول رو حتما بپوشونه. خب این از این توضیحات. حالا ما یاد گرفتیم که STF و CTF رو پیدا بکنیم. رفتیم تایم روزانه، اومدیم دو تا ساعت بالا و پایین قیمت جاری پیدا کردیم و سطوح هم حتما باید از نوع HRZ باشن. HRZ ها رو تو این ویدیو توضیح دادم. اگر نیاز هست حتما به من توی کامنت ها همین الان اعلام بکنید تا براتون مثال بیشتری بزنم. و الان میریم و نگاه میکنیم. توی جلسه قبلی دو تا HRZ مشخص کردیم، توضیح دادم که HRZ بالا خیلی معتبر نیست و اشارات کوتاهی به دلایلش هم اونجا عرض کردم که چرا مهم نیست. بعد از اون ملاحظه خواهید کرد که اون سطح شکسته شده که آخر ویدیو این رو توضیح میدم. حتما با من تا انتهای ویدیو پس همراه باشید. دو تا تایم فریم اصلی تایم فریم ساختار STF و تاییدش رو در CTF یاد گرفتیم، اما توی این جلسه میخوام بقیهش رو بگم. نهایتا هم توی یک جدول همشون رو میارم تا کامل متوجه موضوع بشید. توی این جلسه میریم سراغ تایم فریم های شناور ستاپ که من توضیح دادم خدمت شما. این تایم فریم های شناور ستاپ یا SETF ها یا ستاپ تایم فریم ها میتونن برای هر روشی باشن. یعنی این روش شما میتونه الگوی هارمونیک باشه، میتونه عرض شود که الیوت باشه، هر نوع خاصی از الیوت باشه، میتونه پرایس اکشن کلاسیک باشه یا پرایس اکشن مدرن، یا منظورم همون عرضه و تقاضا، یا علل خصوص که من توی این ویدیو توضیح میدم اسامی اون ستاپایی رو که عرض کردم که دوستانی که اون دوره یک و دوره دو رو با من بودن
متوجه خواهند شد که در حالت ریجکشن یا در حالت بریک اوت که توی CTF این رو شما متوجه میشید، تایم فریم تایید ساختار که ساختار حرکت قیمت به چه صورت هست. وقتی اونجا متوجه شدید که بریک اوت اتفاق افتاده یا ریجکشن قیمت، از حالا چه ستاپ های استفاده کنید. ستاپ یا ادامه دهنده حرکت جاری قیمت و روند قیمت هست یا ریورسال هست. در جایی که ریجکشن داریم دنبال ستاپ هایی میگردیم خیلی ساده که ریورسال هستن، و در جایی که در تایم فریم CTF ما فهمیدیم که بریک اوت اتفاق افتاده مترصد ستاپ های ادامه دهنده هستیم. حالا تایم فریم شناور ستاپ رو من کامل توضیح خواهم داد توی این جلسه و تایم فریم ورود و یک گریزی هم میزنم به روش و نحوه ورود مینی QM که یک روش خیلی خوب هست. خیلی میتونید بهینه بکنید اون ورودها رو و در واقع ناحیه ورود و استاپ لاس رو خیلی بتونید به این روش کوچیک بکنید. تمریناتی رو عرض خواهم کرد که نهایتاً دیگه این آخرین جلسه تشریحی این دوره هست و در جلسه بعدی میریم سراغ مثالهای ریل، یعنی ابتدا وارد چارت میشیم و اونجا مثال خواهم زد که کل این تایم فریم هایی رو که عرض کردم به چه صورت بیایید و به صورت مولتیپل تایم فریم یک تحلیلی رو انجام بدید. تایم فریم های SETF تایم فریم هایی هستند که بعد از مشخص شدن تایم فریم CTF یا تایید ساختار اینها رو شما میرید پیدا میکنید. فرض کنید تایم فریم STF یا ساختار یا تایم فریم استراتژیک شما روزانه هست، اومدید در تایم فریم 4 ساعته تاییدیه گرفتید. چه تاییدیه گرفتید؟ ریجکشن قیمت، یعنی قیمت رسیده به 1 ساعت HRZ که توی STF رسم کردید. حالا توی CTF یعنی 4 ساعته شما یک تاییدیه لو ریسک ریجکشن از اون سطح دارید. خب چه کار باید بکنیم؟ اولویت رو میذاریم برای ستاپ های ریورسال یا بازگشتی و همه ستاپ های ریورسال و بازگشتی که بلدید بنابر اون روشی که یاد گرفتید و سبکی که دارید میرید از تایم 4 ساعته یه تایم پایین تر، یعنی تایم 1 ساعته، نیم ساعته، 15 دقیقه‌ای و 5 دقیقه‌ای و حتی توی تایم 1 دقیقه‌ای هم میتونید اگر تبحر پیدا بکنید ترید بکنید و از ستاپ های بازگشتی که بلد هستید استفاده بکنید. پس تایم فریم ستاپ یا SETF کوچکتر مساوی CTF منهای 1 هست، یعنی CTF رو شما میتونید یک تایم بیاید پایین تر و به عنوان تایم فریم ستاپ در نظر بگیرید، حداقل یک تایم. در یک حالت تبصره‌ای ما میتونیم بیایم و خود توی تایم فریم CTF هم به دنبال ستاپ بگردیم. اون زمانی هست که CTF 2 تا تایم فاصله داشته باشه با STF. مثال فرض کنید که تایم فریم STF روزانه هست، اومدید تاییدیه اون رو بگیرید، یه تایم اومدید پایینتر توی 4 ساعته تاییدیه لو ریسکی پیدا نکردید، 2 تایم میایید پایینتر میشه 1 ساعته. با وجود این که تایم فریم CTF تون شد H1، شما میتونید همون H1 رو توش بگردید و به دنبال ستاپ های معاملاتی باشید که از نوع بازگشتی هستن، چون تاییدیه‌ای که دریافت کردید با توجه به توضیحات قبلی که تو این اسلاید عرض کردم از نوع ریجکشن هست. مثلا دوستانی که دوره 1 RTM ستاپی و دوره 2 رو ما در خدمتشون بودیم میتونن از این ستاپ ها استفاده کنن، از ستاپ QM کلاسیک یا ریورسال QM که با نام RQM ما میشناسیمش، یا از ستاپ شاهگره بکر میتونن استفاده بکنن. اگر علاقه داشتید و تمایلی داشتید که این دوره رو شرکت کنید میتونید جلسه 1 دوره
RTM ستاپی رو از لینکی که الان گوشه سمت راست تصویر هست مشاهده بفرمایید که با سبک و سیاق اون روش آشنا بشید. و اگر خواستید که دوره دوم RTM ستاپی رو ملاحظه بکنید، یک جلسش رو، این ستاپ شماره 3 با نام FRST رو توی این جلسه ای که لینکش گوشه سمت راست تصویر هست قرار میدم. همه این لینک ها توی دیسکریپشن هم هست و دسترسی دارید. این FRST که توی اون جلسه عرض کردم بدون هیچ گونه کم و کاستی عیناً چیزی است که توی دوره خدمت دوستانی بودیم که در واقع توی دوره شرکت کردن. پس ما میتونیم به دنبال وقتی که توی CTF یک یا دو تایم پایین تر از STF وقتی اومدیم ریجکشن قیمت رو پیدا کردیم، میتونیم حالا بیایم به دنبال چنین ستاپ هایی باشیم بنابر اون روشی که خودتون دارید. حالا توضیح بیشتر میدم. میتونید مثلا از RQM استفاده کنید یا شاهگره بکر استفاده کنید، یا میتونید از الگوی یا ستاپ کنکن استفاده بکنید که با نام ستاپ CCS ما اینجا نامگذاریش کردیم، یا از الگوی QM اسنایپری استفاده بکنید، یا از ستاپ FRSD بیاید و استفاده بکنید. اینها رو چه RQM، چه شاهگره بکر، چه کنکن، چه QMS، چه FRSD، اینها رو توی چه تایم های پیدا میکنیم؟ توی هر تایم فریمی که یک تایم پایین تر از تایم تایید ساختار باشه و ریجکشن اتفاق افتاده باشه. توی CTF یک ریجکشن لو ریسکی اتفاق افتاده باشه، میتونید یه تایم بیاید پایین تر. خودش رو هم گفتم در یک حالت تبصره‌ای میتونید استفاده بکنید و ستاپ توش پیدا بکنید همون تایم فریم CTF رو، زمانی که CTF دو تایم با STF فاصله داره. مثلا STF روزانه هست، توی H1 شما اومدید و ریجکشن قیمت رو با حالت لو ریسک پیدا کردید و تاییدیه تایم فریم ساختار رو مهرس شده براتون. خب خیلی راحت شما توی همون H1 میتونید دنبال هر کدوم از این ستاپ ها بگردید. میتونید برید توی تایم فریم 30 دقیقه‌ای یکی از این ستاپ ها رو پیدا بکنید، یا هر ستاپی که عرض کردم بلد هستید و از نوع ریورسال هست. میتونید برید توی تایم 15 دقیقه‌ای، میتونید برید توی تایم 5 دقیقه‌ای، به دنبال هر کدوم از این ستاپ ها بگردید. پس ببینید اینقدر فرصت معاملاتی با این سبک مولتیپل تایم فریم شما دارید که احتمال بردش بالاست. توجه بکنید هیچ 100% توی بازار نیست. ممکن هم هست که شما در یک جای اشتباه بکنید یا خبری به صورت ناگهانی اتفاق بیفته و بازار رو تحت تاثیر قرار بده و این ستاپ ها همشون فیلد بشن. ولی در حالت معمول، در حالت نرمال، معمولا میزان برد شما بسیار بالا میره. خب پس ما دستمون باز هست، تایم فریم های مختلفی رو میتونیم به عنوان تایم فریم های شناور ستاپ استفاده بکنیم که با نام SETF نامگذاریشون کردیم، که اگر در CTF شما ریجکشن قیمت داشته باشید میتونید از RQM یا FKK یا CCS یا QMS یا FRSD استفاده بکنید. این یک حالت بود که توی CTF تایم فریم تایید ساختار ما فهمیدیم ریجکشن هست و به دنبال ستاپ های بازگشتی هستیم. عرض کردم هم توی جلسات قبلی ما دو حالت بیشتر نداریم. قیمت یا به یک سطح HRZ توی STF توی تایم فریم ساختار برخورد میکنه یا ریجکت میشه قیمت توسط اون سطح HRZ، یا نفوذ میکنه توش و اون سطح رو میشکنه. ما حالت ریجکشن رو گفتیم. یک حالت خاص هم هست که قیمت در درون HRZ نوسان میکنه. ما تا تاییدیه، یعنی CTF بسیار مهمه، یا تاییدیه مبنی بر ریجکشن یا تاییدیه مبنی بر بریکوت به دست نیاوردیم، در دل اون HRZ به هیچ وجه معامله نمی کنیم. صبر می کنیم تا یک تاییدیه مبنی بر ریجکشن داشته باشیم یا تاییدیه مبنی بر بریکوت داشته باشیم. حالا اگر بریکوت اتفاق افتاد، اون سطح HRZی که توی
تایم فریم ساختار یا STF رسمش کردیم، اگر بریکوتی اتفاق افتاد به دنبال و اومدیم تاییدیه‌اش رو توی CTF به دست آوردیم، مثلا توی 4 ساعته، حالا میایم به دنبال ستاپ‌های ادامه دهنده میگردیم و دست ما بازه. وقتی توی 4 ساعت تاییدیه گرفتیم میایم توی 1 ساعته، نیم ساعته، 15 دقیقه‌ای و 5 دقیقه‌ای و در حالتهای خاصی توی 1 دقیقه‌ای حتی میتونید به دنبال ستاپ‌های ادامه دهنده باشید. پس SETF یه تایم پایین‌تر از تایم فریم ساختار، تایم فریم تایید ساختار یا CTF هست. در حالت خاص اگر CTF 2 تایم فاصله داشته باشه با STF، شما میتونید توی همون CTF هم، دیگه این منهای یک رو نداریم، توی همون CTF هم میتونید دنبال ستاپ بگردید و ستاپتون چون بریکوت رو براتون مهرز شده توی تایم فریم تایید ساختار یا CTF، شما به دنبال ستاپ های ادامه دهنده باید باشید. ریسک این ستاپ ها بسیار کمتر هست، میتونید خلاف جهت هم وارد بشید ولی ریسکش بالاست. این دیگه به خود شما ربط داره و اگر ورود کردید ممکنه در یک آن قیمت یک حرکت شارپ انجام بده، ریزش کنه و با کندل بعدی بیاد سریع استاپ لاس شما رو بزنه. این ریسک رو داره. به خاطر همین توصیه میکنم توی پلنتون حتما این مورد رو رعایت بکنید که ما این همه داریم زحمت میکشیم، تایم فریم STF رو مشخص میکنیم، بعد میایم تاییدیه میگیریم، توی تاییدیه یا تایم CTF ما میایم بریکوت یا ریجکشن رو چک میکنیم. وقتی این کار رو انجام دادیم لزومی نداره خلاف حرکت میجر قیمت بیاید و وارد بشید توی تایم های پایین، چون حرکت های شارپ معکوس خواهید داشت و احتمال فیل شدن و ضرر شما بسیار بالا هست و این داره کمک میکنه که شما دیگه هر معامله انجام ندید، دایرکشن قیمت رو پیدا کرده باشید و توی هر معامله بی خود و بی جهت وارد نشید و به راحتی با آرامش بیشتری بیایید و میزان بردتون رو بیشتر بکنید و معاملاتی رو در جهت حرکت میجر و حرکت تایم فریم بالاتر برید و وارد بشید. حالا اگر بریکوت توی CTF اتفاق افتاده بود، عرض کردم یه تایم میایم پایین‌تر، به دنبال چه ستاپ هایی هستیم؟ مثلا کسانی که دوره یک RTM ستاپی رو در خدمتشون بودن میتونن به دنبال QM ادامه دهنده یا Continuation QM باشن، میتونن به دنبال ستاپ های فیلیپی که روی درایو سوم رخ میدن باشید که این خودش هم باز 2 نوع داره و به دنبال فیلیپ های با تک شکست باشید یا ستاپی که با این عنوان فیلیپ با فرست بریکوت نامگذاری کرده بودیم، یا به دنبال ستاپ های فیلیپ با شکست ثانویه باشید که یک الگو از این من توی همین اسلاید ها آوردم، جلوتر میبینید. اینها 4 تا ستاپی بودن که از نوع ادامه دهنده بودن و در دوره یک RTM ستاپی عرض کردم. این 3 تا ستاپ رو هم که من اینجا مشخص کردم، این 3 تا ستاپی هم که الان اینجا خدمت شما در سمت چپ آوردم مربوط هست به ستاپ های ادامه دهنده ای که در دوره دوم RTM ستاپی خدمت دوستان تشریح کردم. یکیش Ignored QM هست که شما در RQM انتظار دارید که قیمت ریورس بشه برگرده، که توی اسلاید قبلی توی ستاپ های بازگشتی مشخصش کردم، ولی IQM برعکسش هست، QMی هست که فیلد میشه و نادیده گرفته میشه که با نام Ignored QM یا IQM میتونیم ازش استفاده کنیم. ستاپ بعدی SSDE هست یا اینگولف سطوح ساپلای اند دیمند، بسیار مهم. ستاپ بعدی در واقع اینگولف سطوح عرضه و تقاضایی هست که تضعیف شدن، یعنی چندین بار قیمت به اونها واکنش داده و دیگه سفارشی توشون نیست. یه ستاپی با نام FSDE من اونجا خدمت دوستان ارائه کردم با SOP کاملش که میتونید وقتی که توی CTF بریکوت داشتید از این ستاپ ها استفاده بکنید
یا از این ستاپ های سمت راست که اینها اختصاصا برای RTM ستاپی است که من 2 تا دوره راجبش برگزار کرده بودم و در خدمت دوستان بودم. شما هر ستاپی که خودتون دارید، مثال فرض کنید میخواید با کانال معامله بکنید به سبک پرس اکشن آقای البروکس. وقتی که کانال دارید معامله میکنید، یک کانال میایید رسم میکنید، فرضاً قیمت از یک سطحی میخواد دایرکشن قیمت، فرض کنید که برای حالت ریجکشنش من بگم، فرض کنید که یک کانال داریم و قیمت رسیده به یک، رسم کنیم بد نیست، البته اینجا قلم ندارم متاسفانه، یه مقداری بد ممکنه رسم بشه. فرض کنید که یک سطح HRZ در اینجا داریم، یک سطح HRZ هم در پایین داریم، قیمت اومده و رسیده به این سطح. وقتی قیمت که رسید به این سطح ها HRZ هستن، این سطح ها رو مثلا در دیلی شما پیدا کردید، بعد ریجکشن قیمت رو میاد مثلا در H4 پیدا میکنید. اینجا ریجکشن قیمت رو در H4 شما میاد و پیدا میکنید. بعد از این که در H4 ریجکشن قیمت رو، یعنی قیمت اومد، یه اینگولفینگ خیلی خوب اینجا در 4 ساعته شما دیدید و تاییدیه براش گرفتید. فرض کنید که قیمت، بقیهش رو به رنگ مشکی میکشم که طول ویدیو زیاد نشه. فرض کنید قیمت برگشت اینجا و یک کانال داره برای شما میسازه. بنابر اون سبکی که توی پرایس کلاسیک یاد گرفتید، شما میتونید بهترین نقاط ورود رو بیایید و حالا توی چه تایم اینا رو چک کنید. این کانال رو توی 4 ساعته به هیچ وجه رسم نمی کنید. شما میایید این کانال رو و ستاپ هایی که از کانال بلد هستید میایید توی تایم فریم یکی پایین تر از H4، توی مثلا H1 به دنبالش هستید رسم کانال، یا توی 30 دقیقه‌ای، یا توی 15 دقیقه‌ای، یا 5 دقیقه‌ای. یعنی به راحتی شما اینقدر ستاپ میتونید اینجا پیاده بکنید توی این تایم فریم ها. اینها میشن تایم فریم های SETF. تصویرم فکر کنم روی شکل بود، تصویرم بردارم. ببینید شما میتونید در 1 ساعته، نیم ساعته، 15 دقیقه و 5 دقیقه‌ای به دنبال فرضاً مثلا کانال باشید اینجا. یعنی اگر توی 15 دقیقه‌ای شما اومدید یک کانالی رسم کردید، بسیار بسیار عالی به شما سود خواهد داد. منتها باید دقت کنید وقتی ریجکشن رو در اینجا داشتید، شما فرض کنید به سطح پایینی برخورد کرده، دارید از ستاپ های ادامه بازگشتی استفاده می کنید. یعنی ستاپ هایی که قیمت اومده برخورد کرده به این HRZ پایین، شما از این ستاپ های بازگشتی استفاده می کنید. مثلا میاد از کف کانال وقتی قیمت داره ریورس میشه فقط بای می کنید، فقط بای می کنید. حرکت میجر اصلی ریزشی بوده، رسیده به یک سطح HRZ، فقط معاملات بای انجام میدید. ولی در حالتی که بریک اوت اتفاق میفته، فرض کنید همین سطح رو دارید، فرض کنید همین سطح رو دارید در بالا و پایین قیمت، قیمت اومده، فرض کنید که این سطح رو که اینجا گفتیم ریجکشن اتفاق میفته توی اسلاید قبلی، فرض کنید که میاد توش نفوذ میکنه، قبلا هم بهش برخورد زیاد داشته و این رو میشکنه. شما دیگه در اینجا توی، اگر این سطح رو توی دیلی رسم کردید، حالا بالایی هم فرض کنیم دیلی باشه، شما میایید تاییدیه‌اش رو توی تایم فریم 4 ساعته میگیرید، یا اگر 4 ساعته پیدا نکردید مثلا توی 1 ساعته شکست رو پیدا میکنید و تاییدیه CTF تون دیگه میشه 1 ساعته. چون CTF توی 1 ساعته هست، 2 تایم با تایم فریم ساختار یا دیلیتون فاصله داره، STF، این STF هست.
چون تاییدیه رو CTF رو در H1 پیدا کردید، H1 هم 2 تا تایم فاصله داره با دیلی، شما میتونید توی همین H1 حالا فرض کنید به سبک کلاسیک مثلا به دنبال کانال کشی باشید، هم H1 رو میتونید استفاده کنید اینجا، هم عرض شود که 30 دقیقه‌ای رو بیاید و استفاده بکنید، هم 15 دقیقه‌ای و حالا 5 دقیقه‌ای رو هم به همین ترتیب و حتی 1 دقیقه‌ای رو هم میتونید اگر فرض کنید مثلا کانال رسم کردید توی 1 دقیقه‌ای هم وارد بشید، ولی ترجیحاً در آغاز کار از اون تایم استفاده نکنید. فرض کنید مثلا توی 5 دقیقه‌ای شما یک کانال رسم کردید، اینجا چون شکست اتفاق افتاده الگو ادامه دهنده هست، فقط معاملات سل باید انجام بدید. یعنی وقتی قیمت در اینجا، حالا من این تیکه رو این ور دوباره رسم میکنم، فرض کنید که قیمت اومد، شما این تیکه‌ای که با دایره قرمز مشخص کردم رو توی 1 ساعت وقتی میبینید، وقتی میرید توی 5 دقیقه‌ای شما به راحتی به این شکل این رو میبینید. در این نقطه وارد میشید فرضاً و معاملات سل انجام میدید. حالا این صرفاً بحث من حالا معامله با کانال نیست، میخوام بگم که این روش مولتیپل تایم فریم فوق‌العاده عالی هست و به شما بسیار بسیار کمک میکنه تا دایرکشن قیمت رو پیدا بکنید. این همه ما گشتیم، تایم بالا رو پیدا کردیم، اومدیم تاییدیه شکست یا تاییدیه حالا ریجکشن رو توش پیدا کردیم که بدونیم این کانال های معتبر از فرزن یا اون ستاپی که مثلا من توی این اسلاید عرض کردم CQM، آیا میتونم از CQM استفاده بکنم. اینا فوق العاده عالی و مهم هستن و بهتون دیدگاه میدن. سعی کردم یه اشاره به پرایس کلاسیک هم داشته باشم تا متوجه عرایزم بیشتر بشید. من اینجا یه جدول آوردم، همه این مطالب و مباحثی رو که تا حالا توی این 3 جلسه توضیح دادم رو من به صورت کامل عرض میکنم و برگردیم به این شکل توضیح میدم. ببینید STF رو هر تایم فریمی گفتیم میتونه باشه از انواع دیلی، ویکلی و مانسلی. H4 رو هم گفتیم برای طلا، نفت، یورو، پوند و بیت کوین و حالا اون مواردی که توضیح دادم چون نقدینگی زیادی دارن میتونید استفاده بکنید. وقتی STF رو فرض کنید یه تایمی انتخاب کردید، یکی از این 4 تا تایم، 1 تایم یا 2 تایم که توی پرانتز این 2 رو گذاشتم، میتونید بیاید پایین‌تر و تایم فریم تایید ساختار رو اینجا به دست بیارید که 2 تا حالت اینجا باید چک بکنید. حالت هایی که چک میکنید یا توی تایم فریم CTF یا به دنبال ریجکشن قیمت هستید، پس یا ریجکشن قیمت یا به دنبال بریکوت قیمت هستید. این که میگیم تایم فریم تایید ساختار یعنی این که قیمت در اونجا داره برمیگرده یا نه اومده 1 ساعت رو بریک اوت کرده. پس اینم CTF 1 یا 2 تایم پایین‌تر، STF رو منهای 1 یا منهای 2 میکنیم، یعنی 1 تایم میریم پایین یا 2 تایم. بهتره که 1 تایم پایین‌تر این ریجکشن یا بریک اوت رو ببینید. اعتبار اون موقع، اعتبار این ستاپ های شناوری که میخواید پیدا بکنید خیلی خیلی بیشتر میشه. حالا تایم فریم شناور همونجوری که عرض کردم به چه صورت هست؟ همون تایم CTF رو 1 تایم میایید پایین‌تر. خود CTF رو هم میتونید انتخاب کنید در صورتی که این تایم فریم رو برای CTF انتخاب کرده باشید، یعنی 2 تایم پایین‌تر رفته باشید از تایم فریم ساختار و تایم فریم CTF تون 2 تایم اختلاف داشته باشه با STF. اگر STF و CTF 2 تایم اختلاف داشته باشن، خود همین CTF هم میتونه تایم فریمی باشه که شما توش به دنبال ستاپاتون بگردید. و از طرف دیگه بهتر، الزامی نیست که SETF یا تایم فریم شناور ستاپ 2 تایم بالاتر از تایم فریم ورود باشه که اینجا باز همین رو آوردم.
شما تایم فریمی که برای استاپ انتخاب کردید فرض کنید مثلا 15 دقیقه‌ای هست، میتونید تایم فریم ورودتون رو بیاید توی 1 دقیقه‌ای پیدا بکنید. الزامی نیست، ولی بهتره 2 تایم اختلاف داشته باشه و بهینه تر میکنه. یا فرض کنید که CTF شما مثلا 1 ساعته است، 2 تایم پایین ترش میشه 5 دقیقه‌ای، تایم ورودتون ETF میشه 5 دقیقه‌ای. حالا همه اینها رو برای حالتهای خاص مشخص کردم. اگر تایم فریم STF ماهانه بود یا مانسلی بود، شما باید تاییدیه‌اش رو برید توی ویکلی و بهتره توی ویکلی پیدا بکنید. اگر توی ویکلی ریجکشن قیمت یا بریکوت قیمت روی سطوح HRZ نداشتید، میرید توی دیلی این رو بررسی میکنید و اگر چنین چیزی نبود یا ریجکشن یا بریکوت رو نتونستید پیدا بکنید، شما توی اون سطح HRZ به هیچ وجه معامله نباید انجام بدید. حالا اگر توی تایم ویکلی فرض کنیم که تایید ریجکشن یا بریک اوت رو پیدا کردید، تایم فریم های شناور استاپتون یه تایم پایین تر از تایم فریم CTF میشه. CTF اگر ویکلی بود شما میتونید دیلی H4 H1 و پایین تر از اون رو بیایید و چک بکنید و هر ستاپی رو که بلد هستید اگر توی CTF ریجکشن داشتید، اون ستاپ الزاماً از نوع ستاپ های بازگشتی باشه، بازگشتی قیمت، و اگر بریکوت اتفاق افتاد به دنبال ستاپ های ادامه دهنده باشید که میتونه عرض کردم روزانه 4 ساعته، 1 ساعته، 30 دقیقه‌ای، 15 دقیقه‌ای و 5 دقیقه‌ای باشه. چرا دیلی رو توی پرانتز گذاشتم؟ این توضیح برای بقیه فیلدها هم هست. زمانی هست که اگر ویکلی تایم فریم تایید ساختارتون ویکلی بود، از دیلی میتونید استفاده کنید و اگر یعنی 1 تایم پایین تر از ویکلی است و اگر دیلی بود لازم نیست 1 تایم برید پایین تر از دیلی یعنی H4. خود دیلی رو هم میتونید استفاده کنید به خاطر اون تبصره که گفتم دیلی 2 تایم اختلاف داره با مانسلی و میتونید خود دیلی رو هم پس بررسی بکنید، یعنی لازم نیست این طبق این فرمول این منهای 1 رو انجام بدید. حالا اگر حالا تایم فریم ورودمون چجور هست، یا 15 دقیقه‌ای، 5 دقیقه‌ای و 1 دقیقه‌ای هست، بهتر 2 تایم پایین تر باشه از تایم فریم ستاپ. اگر ستاپ مثلا ستاپی پیدا کردید توی تایم فریم 30 دقیقه‌ای، 2 تایم میایید پایین تر، 2 تایم پایین تر 15 دقیقه‌ای نیست، 5 دقیقه‌ای هست، میتونید 1 دقیقه‌ای رو هم استفاده کنید. توجه کنید که اینجا کوچکتر مساوی قرار دادم. حالا اگر تایم ساختار هفتگی بود، میرید تاییدیه‌اش رو، تاییدیه ریجکشن یا بریکوت رو توی روزانه یا 4 ساعته انتخاب میکنید. اگر روزانه بود 1 تایم پایین ترش باید بیایید و به دنبال ستاپ باشید، یعنی 4 ساعته، 1 ساعته، نیم ساعته، 15 دقیقه، 5 دقیقه. و اگر 2 تایم اومدید پایین تر، 4 ساعته، توی 4 ساعته فرض کنید که ریجکشن رو از نوع لو ریسک پیدا کردید و تایید شد، میایید و خود 4 ساعته رو هم ببینید توی پرانتز گذاشتم، خود 4 ساعته رو هم میتونید لحاظ کنید و توی همون 4 ساعته به دنبال ستاپ باشید، ستاپ های از نوع بازگشتی یا ادامه دهنده بنابر تاییدیه‌ای که پیدا کردید. تاییدیه 2 نوع هست، یا ریجکشن هست یا بریکوت. و مابقی تایم های پایین تر هم میتونه به شما کمک کنه، میتونید برید بگردید و ستاپ پیدا بکنید. تایم ورودتون هم بهتره از این 3 تا تایم خارج نشه، با این شرط که 2 تایم پایین تر از تایم ستاپ باشه. اگر روزانه بود تایم فریم ساختار، توی 4 ساعته یا 1 ساعته میتونید برید و تاییدیه بگیرید، تاییدیه ریجکشن یا بریکوت. خارج از اینها مجاز نیستید. نرید توی تایم نمیدونم 5 دقیقه و 15 دقیقه بگید خب برگشت داره انجام میشه، من سریعتر تاییدیه گرفتم. خیر، این روش رو طبق چیزی که من عرض کردم برید و بررسی بکنید. حتما هم همین چیزایی که من توضیح دادم رو حتما باید برید و بک تست بگیرید تا با چند و چونش آشنا بشید، تا اصلا ببینید شاید
همین چیزایی که من عرض کردم شاید همش غلط باشه برای اون کامودیتی که شما کار میکنید یا رمز ارزی که کار میکنید. اینا رو برید خودتون تست بکنید. هیچ چیز 100% در بازار وجود نداره. بعد از این که در 4 ساعته فرض کنید که تاییدیه تایم ساختار رو پیدا کردید، میایید در 1 ساعته، نیم ساعته، 15 دقیقه‌ای، 5 دقیقه‌ای توی هر کدوم که دوست داشتید میگردید و ستاپ ها رو پیدا میکنید. ستاپ هاتون هم بنابر اون ریجکشن یا بریکوتی که اینجا در CTF پیدا کردید باز تفکیک میشن. اگر ریجکشن اتفاق افتاد فقط به دنبال ستاپ های بازگشتی باشید و دوباره تکرار میکنم بریکوت اگر اتفاق افتاده بود به دنبال ستاپ های ادامه دهنده. و تایم فریم ورود هم باز طبق همون توضیحات بالا میتونه 15 دقیقه‌ای، 5 دقیقه‌ای، 1 دقیقه‌ای باشه، با این شرط که 2 تایم بهتر پایین‌تر باشه. مثلا اگر 5 دقیقه‌ای بود دیگه ما 2 تایم پایین‌تر فرضاً نداریم. اگر چارتی داشتید یا رباتی داشتید یا اندیکاتوری داشتید یا به هر حال دسترسی داشتید به تایم های پایین‌تر، مثلا توی 5 دقیقه‌ای یک ستاپ پیدا کردید، مثلا روزانه تایم ساختارتون بود، 1 ساعته تاییدیه گرفتید، اومدید توی 5 دقیقه‌ای و یک ستاپ پیدا کردید. برای ورود فرض کنید 1 دقیقه‌ای باید وارد شید اگر دسترسی به تایم های پایین ترش نداشتید، ولی اگر دسترسی داشتید مثلا توی 30 ثانیه فرضاً اینجا توی 30 ثانیه میتونید وارد شید یا 15 ثانیه. و اگر برای اون کالاهای خاصی که عرض کردم میتونید HRZ ها رو توی H4 هم رسم بکنید، اگر توی H4 این سطوح HRZ رو رسم کردید میتونید بیاید توی 1 ساعته یا نیم ساعته تاییدیه بگیرید، تاییدیه مبنی بر ریجکشن یا بریکوت، و بعد دیگه یه تایم پایین تر از اون شما به دنبال ستاپ ها میتونید بگردید. مثلا توی 15 دقیقه‌ای ستاپ مورد نظر رو اومدید پیدا کردید، بنابر اون روشی که دارید میایید توی 1 دقیقه‌ای یا حتی 5 دقیقه‌ای هم میتونید وارد بشید. عرض کردم بهتره که 2 تایم پایین تر باشه تایم ورودتون. این کلیت مباحثی بود که من تا اینجا عرض کردم. خب وقتی که به تایم فریم ETF وارد میشید، یک روش ورود به معامله رو میخوام به این سبک توضیح بدم با نام مینی QM. مینی QM دقیقاً همون QM هست که شما وقتی یک ستاپ رو توی تایم فریم SETF یا تایم فریم ستاپ پیدا کردید، به 2 تایم پایینتر وقتی میاید یک QM کوچک در همون تایم فریم، به خاطر این بهش میگیم مینی QM، چون که فرض کنید مثلا یک QM رو در تایم 1 ساعته پیدا کردید، حالا توی 5 دقیقه‌ای یا 1 دقیقه‌ای به عنوان تایم فریم ETF میخواید وارد بشید. اگر نقطه ورود رو و تمام جوانب رو درست تشخیص داده باشید، میتونید با استفاده از این سبک به راحتی نقطه ورود بهینه رو پیدا بکنید و استفاده از این روش میتونه میزان ریسک به ریوارد شما رو بسیار بالا ببره. فرض کنید که این یک QM هست، همونجوری که عرض کردم. QM هم در واقع یک سر و شانه هست با این 2 شرط که یک قیمت یک های میزنه که لفت شولدر رو میسازه، با LS نشون دادم، میاد یک لو میسازه میره بالا و اون لفت شولدر رو رد میکنه یا اون های شکسته میشه، یک هد میسازه یا یک هایر های و دوباره میاد این لو قبلی رو که متناظر با های بود این رو باز میشکنه و یک لوور لو میسازه. پس یک های لو، یک هایر های جایی که موس هم هست و یک لوور لو میسازه. قیمت وقتی که برمیگرده به شانه چپ طبق همون مثالی که من توی جلسه دوم عرض کردم هستش، منتها اونجا این QM در کف بود، ولی چیزی که الان شماتیکی هم میبینید QMی است که در سقف تشکیل شده. فرض کنید که این QM
در تایم فریم 1 ساعته اتفاق افتاده. شما میایید در 2 تایم پایین تر 30 دقیقه‌ای نه 15 دقیقه‌ای به پایین، یا 15 دقیقه‌ای یا 5 دقیقه‌ای یا 1 دقیقه‌ای. مثلا در تایم 5 دقیقه، در تایم فریم 5 دقیقه‌ای شما یک QM مشاهده میکنید در جایی که میخواید وارد بشید. نقطه ورود ما بر اساس، حالا فرض کنید سبکی که داریم از شانه چپ یا QM level بوده. در اینجا وقتی میخوایم وارد بشیم دیگه منتظر نمیمونیم تا موقعیت از دست بره. از تایم فریم ورود به این سبک میتونیم استفاده بکنیم و با روش مینی QM، یعنی یک تایم فریم، 2 تایم فریم پایین تر از تایم فریم ستاپ بیایید در همون تایم ETF و یک مینی QM پیدا بکنید، به اصطلاح یک QM در تایم ورود که ما اسمش رو میذاریم مینی QM که تو این کادر زرد رنگ مشخص کردم. در واقع این کادر زرد رنگ سمت راست همینی هست که در RS یا رایت شولدر ایجاد شده، منتها این شکل رو شما در تایم 1 ساعته دارید میبینید و این شکل سمت راست رو در تایم 5 دقیقه‌ای فرضاً در تایم ورودتون یا ETF. و این نحوه ورود هست که از شانه چپ، با این شانه چپ تایم فریم 1 ساعته وارد نمیشید، بلکه با LS تایم فریم 5 دقیقه‌ای وارد میشید. و این یکی از بهترین نحوه‌های ورود به سبک مینی QM هست که اختصاصاً برای RTM ستاپی از فوق‌العاده بی‌نظیر هست. حتما بک تست بگیرید این موضوع رو و به این شکل میتونید نقطه ورود رو روی QML در تایم فریم پایین یا همون تایم فریم ورود در نظر بگیرید که البته منهای اسپرد باید اینجا بشه، یعنی یه مقدار پایین تر باید وارد بشید. اسپرد رو همیشه الان که میخواید مثلا سل بکنید اسپرد رو کم بکنید از نقطه ورودتون، یعنی این نقطه میشه اینتری شما که همراستا هست با شانه چپ QMی که در تایم فریم ورود پیدا کردید که ما دیگه بهش میگیم مینی QM. حالا یه نکته هم البته خالی از لطف نیست اینجا بگم، دو روش میتونید برای SL گذاری انتخاب بکنید. یک روش در واقع استاتیکی و ثابت هست، این حد ضرر بالای هد، حالا اسپرد رو هم بهش باید اضافه بکنید، یا اینکه یک حالت تهاجمی هم وجود داره بالای هد این مینی QM میتونید بذارید، ولی احتمال استاپ لاس خوردن بالاست، اما در صورتی که معامله شما با سود بسته بشه ریسک به ریوارد بسیار بسیار عالی به شما خواهد داد. یعنی نقطه ورود اینتری جایی که موسم هست ببینید، اگر اینجا باشه حد ضرر بالا این خدچین مشکی یا هد مینی QM خواهد بود، ولی این نوع روش در واقع استاپ لاس گذاری اگریسیو یا تهاجمی هست، یا اصطلاحاً در کل به این ما میگیم ورود اگریسیو یا تهاجمی، که میریم توی تایم فریم پایین نقطه ورودمون رو از QML تایم فریم پایین به دست میاریم از شانه چپش و حد ضرر رو بالاش میذاریم، ولی عرض کردم احتمال استاپ لاس خوردن بسیار زیاد هست به دلیل اینکه ماهیتاً هر چقدر نقطه ورود و SL فاصله شون به هم نزدیک باشه احتمال استاپ لاس خوردن زیاد هست، یا به عبارتی وین ریت کمتر هست. حالا شکل معکوسش رو هم اینجا براتون آوردم که اگر یک QM در کف داشتید میری توی تایم فریم پایین و به دنبال یک QM در تایم پایین میگردید. فرض کنید مثلا این QM رو توی تایم فریم مثلا نیم ساعته پیدا کردید، میایید توی تایم 5 دقیقه‌ای یا 1 دقیقه‌ای، اگر برای نقطه ورود تونستید یک QMی در تایم 5 دقیقه یا 1 دقیقه‌ای توی این ناحیه‌ای که میخواید وارد شید، خوب دقت بکنید، توی این ناحیه‌ای که میخواید وارد بشید چنانچه یک QM در تایم ورود پیدا کردید، میتونید از شانه چپش استفاده بکنید و به عنوان نقطه ورود حد ضرر ترجیحاً زیر هد باشه. در اینجا توی اون شماتیک قبلی که توی سقف ایجاد میشد بالای هد قرار بدید، و اگر به صورت تهاجمی بک تست گرفتید زیر این
هد هم توی مینی کیو ام میتونید حد ضرر رو بذارید. ولی بحث اصلی من نقطه ورود هست که نقطه ورود رو میتونیم از شانه چپ مینی کیو ام یا کیو ام ال مربوط به مینی کیو ام بیایید و نقطه ورود بهینه رو استخراج بکنید. اینو به خاطر این عرض کردم که توی تایم فریم ETF چه کار باید بکنید. یک روش ورود این هست. روش های ورود دیگه هم هست که بر اساس MPL هست که MPL ها رو یک شرح کاملی توی یک ویدئویی من اینها رو همه رو به صورت یک جا عرض کردم. اون ویدئو رو لینکش رو میذارم اگر کارت ها جا داشت بالای تصویر سمت راست، اگر نداشت که توی دیسکریپشن حتما لینک اون ویدئو رو میذارم که به سبک آقای منصور ساپاری، به سبک آقای سالیوان و همون روش های قدیمی که در آکادمی RTM هم مطرح شده بود اون بحث رو مطرح کردم و میتونید برای آشنایی اگر اطلاعات ندارید حتما اون ویدئو رو ببینید. بسیار عالی هست. صرفا به خاطر این ما از اینها استفاده میکنیم. یکی از دلایلش البته که نقطه ورود بهینه رو پیدا بکنیم، SL بهینه رو بتونیم پیدا بکنیم و فاصله نقطه ورود تا SL بسیار کوچیک و بهینه بشه و بهترین ریسک بریوارد ها رو به ما بده. و نقطه ورود هم پس گفتیم برای فرض کنید اگر یک QM داشته باشیم در تایم بالا، این ستاپ رو پیدا کرده باشیم در SETF، میریم توی ETF توی این کادر زرد رنگ توی همین محل از به عنوان یکی از ستاپ های بازگشتی هست با توجه به کل توضیحاتی که مربوط به تایم STF CTF هست. توی CTF ریجکشن قیمت رو پیدا کردیم. خب پس از الگوهای بازگشتی استفاده میکنیم. کافی است یک QM ببینیم و ما با استفاده از شانه چپش میایم وارد میشیم. منتها برای ورود بهینه میریم توی تایم ETF. این رو فرض کنید مثلا توی تایم فریم 4 ساعته مثلا این رو دیدید. کافی است توی این نقطه به تایم فریم مثلا 1 ساعته نه نیم ساعته به پایین، نیم ساعته 15 دقیقه‌ای 5 دقیقه‌ای و حتی 1 دقیقه‌ای بهتره حداقل 2 تایم اختلاف بین تایم ستاپ و تایم ورودتون باشه و از این مینی کیو ام بیایید و استفاده بکنید. اگر تشکیل شد با استفاده از این مینی کیو ام نقطه ورود بهینه رو به دست بیارید که عین همون کیو ام است، هیچ فرقی نداره. فقط تنها تفاوتش این است که از میرید توی تایم ورود این رو پیدا میکنید و از شانه چپش به عنوان نقطه ورود استفاده میکنید. منتها هر جایی تشکیل شد قرار نیست وارد بشید توی این ناحیه‌ای که توی ستاپ پیدا کردید و مربوط به ستاپتون هست. میخواید وقتی وارد بشید این نحوه ورود توی تایم فریم ورود از خوب حرفام دقت بکنید دوستان. امیدوارم منظورم رو خوب رسونده باشم. حالا این ستاپ FRSD رو که جلوتر عرض کردم به عنوان ستاپ بازگشتی، این رو توی ویدئویی که لینکش رو قبلا براتون گذاشتم و توی دیسکریپشن هم هست، این ستاپ رو ما داریم. هیچ فرقی نداره. فرض کنید که قیمت ریخته و یک سطح HRZ رو ساخته توی تایم فریم STF. فرض کنید که مثلا این مربوط به تایم روزانه هست. به دو شکل میتونه این اتفاق بیفته. هم میتونه ریزشی باشه، هم میتونه صعودی باشه. لگ پشت این سطح مهم برای ما این هست که یک در واقع ساپلای زون اینجا داشته باشیم که با کادر حالا صورتی رنگ مشخصش کردم. حالا ساختار این ستاپ رو من کامل عرض کرده بودم قبلا. یک نروزون اینجا میسازه که با کادر زرد مشخصش میکنم. قیمت ناتوانه که خودش رو به سطح بالایی برسونه، ولی وقتی به سطح بالایی رسید یک سطح پایین میاد میسازه، چند تا برخورد داره، مصرف میکنه این سطح دیمندی که توی استپ 2 هست و میاد این گلفش میکنه. حالا فرض کنید که کل این شرایط ایجاد شده، شما میخواید مولتی تایم این رو بررسی بکنید. این سطحی که در بالا ساخته شده، ساپلای زونی که داریم، این رو فرض کنید توی تایم فریم بالاتر دیدید. مثلا توی تایم 4 ساعته این رو دیدید. فرض کنید رفتید توی بیت کوین دارید تحلیل میکنید، توی تایم 4 ساعته این سطح بالایی رو رسم کردید. قیمت ناتوان بوده که خودش رو به این سطح برسونه، میاد یک سطح پایین میسازه، سطح رو اینگولف میکنه،
بعد که میاد با یک شورت مومنتوم از این سطح بعد از این گلف خارج میشه، با یک سی پی خودش رو میرسونه به این سطح. به کجای این سطح میرسونه توی اون ویدیو و این ستاپ کامل اینو شرح دادم. خودش رو با یک سی پی یا تری درایو، بهتر سی پی باشه، خودش رو میرسونه به اینترنال زون. اینترنال زون رو هم توی جلسه اول RTM ستاپی عرض کردم، لینکش رو توی دیسکریپشن همین ویدیو قرار میدم. خب خودش رو به اینجا میرسونه. حالا چیزی که میخواستم عرض بکنم، تحلیل مولتی تایم شما چجور میشه توی این. فرض کنید این سطح رو توی تایم 4 ساعته عرض کردم پیدا کردید، میاید این ستاپ رو، یعنی شکل و شماتیکی که دارید میبینید، شما این ستاپ رو مثلا توی تایم مثلا فرض کنید 1 ساعته پیدا میکنید یا 30 دقیقه‌ای پیدا میکنید. توی تایم 30 دقیقه‌ای میایید و این ستاپ رو پیدا میکنید، کل استپ‌ها و گام‌هاش رو هم چک کردید. نقطه ورود وقتی میخواید وارد بشید، طبق اسلایدهای قبلی میاد اینجا یه مینی کیو ام پیدا میکنید، بهینه ترین نقطه ورود. نقطه ورود شما توی ستاپ این لایه در حقیقت پروکسیمال این سطح اینترنال بوده، این لایه نزدیک به قیمتش بوده. استاپ لاس رو هم خواستید بالای اون بذارید. فرض کنید شما اینو توی تایم چون 4 ساعت دیدید، ستاپ رو توی تایم مثلا نیم ساعت دیدید، حالا میرید 2 تایم پایین تر. تایم 4 ساعته تایم STF بود، تاییدش اومدید توی تایم 1 ساعته گرفتید که قیمت از اینجا ریجکت میشه، و بعد از اون این ستاپ رو میایید شما توی حالا نیم ساعته پیدا میکنید. پس STF شد 4 ساعته، CTF شد 1 ساعته، تایم فریم ستاپ یا SETF شد نیم ساعته که کل این شکل رو باید ببینید بنابر اون توضیحاتی که توی ساختار ستاپ عرض کردم و SOP ستاپ. توی تایم نیم ساعتی که دیدید، حالا میخواید بهینه ترین نقطه ورود رو پیدا بکنید. میایید توی این محدوده که قیمت خودش رو با سی پی رسونده، میرید 2 تایم پایین تر از نیم ساعته، حداقل 2 تایم، 15 دقیقه‌ای نه، 5 دقیقه‌ای یا 1 دقیقه‌ای، به دنبال یک مینی کیو ام اینجا میگردید. یعنی یک شکل به این صورت، فرضاً قیمت میاد یک های میزنه، یک لو میزنه، میره بالا، یک هایر های، یک لوور لو، هم این های شکسته شد، همین های شکسته شد و هم این با یه رنگ دیگه مشخص کنیم و همین لو. پس این تا اینجای کار این های برای ما، های اول مهمه که QML یا QML مینی QM رو داره میسازه. این شکل رو که الان دارم میکشم شما توی 5 دقیقه‌ای حالا دارید میبینید. خب وقتی که قیمت برمیگرده شما مترصد ورود میشید توی این نقطه. پس توی این نقطه مترصد ورود میشید و این میشه اینتری شما به سبک مینی کیو ام. می نویسم کنارشون این رو توی H4. فرض کنید این سطح H4Z رو پیدا کردید و STF شما H4 هست. تایم فریم ساختار شما 4 ساعته بود، تایید ریجکشنش رو اومدید توی تایم CTF رو اومدید توی تایم و ریجکشن قیمت رو فرض کنید در اینجا اومدید توی تایم 1 ساعته پیدا کردید CTF رو توی H1. پایین تر از H1 دقت بکنید، توی H1 دنبال ستاپ نمیتونید بگردید چون که تنها یک تایم پایین تر از H4 هست، یعنی CTF و STF 2 تایم اختلاف ندارن که بتونید از H1 استفاده کنید برای SETF. SETF رو میرید یه تایم پایین تر از H1، یعنی تایم فریم ستاپ میشه چی؟ SETF
SETF رو فرض کنید مثلا طبق توضیحات قبلیم توی نیم ساعته اومدید و این ستاپ رو دیدید. ستاپ دقیقاً این استپ ها هستن. استپ 1 یه ساپلای زون داشتید، استپ 2 یه دیمند زون داشتید، یه نرو زون ساخته شده. بنابر توضیحات خود این ستاپ، اصلا بحثم این ستاپ نیست، فقط میخوام بگم که چجور از این تایم فریم ها و مولتی تایم استفاده بکنید. کل این شرایط ایجاد شد، ستاپمون تکمیل شد. میریم برای ورود که برای ورود این مینی کیو ام رو اومدیم توی تایم فریم ETF، تایم فریم اینتری تایم فریم یا تایم فریم ورود توی مثلا M5 پیداش کردید یا توی M1 و میبینید که ما از کل تایم فریم ها استفاده کردیم. از 4 ساعته با رنگ دیگه اینها رو مشخص دوباره میکنم مشکی، از 4 ساعته استفاده کردیم. ساختار حرکتی قیمت رو اومدیم ساعت ها رو رسم کردیم، این ساعت رو رسم کردیم، این ساعت رو رسم کردیم. بعد اومدیم تاییدیه‌اش رو یه تایم پایین‌تر، تاییدیه ریجکشنش رو اینجا دیدیم. بعد اومدیم به دنبال توی تایم های پایین به دنبال ستاپمون گشتیم توی 30 دقیقه‌ای فرض کنید مثلا، یا پایین‌تر توی 15 دقیقه‌ای، 5 دقیقه‌ای. توی تمام اینا میتونید به دنبال ستاپ باشید. فرض کنید که توی 30 دقیقه‌ای این ستاپ FRST رو پیدا کردید و برای ورود حالا میایم توی تایم 5 دقیقه‌ای یا 1 دقیقه‌ای یک مینی کیو ام، این یک مینی کیو ام هست، مینی کیو ام، یک مینی کیو ام پیدا میکنید. بد نوشتم، امیدوارم که از من بپذیرید اینها رو. خب میایم یک مینی کیو ام پیدا میکنیم توی تایم فریم ورودمون. بهینه ترین و عالی ترین نقطه ورود رو پیدا میکنیم. SL یا بالای به صورت اگریسیو بالای این هد مینی کیو ام هست ولی ریسکش خیلی بالا هست. بهترینش طبق اون حالا این ستاپ بالای این ناحیه هست، به علاوه حالا اسپرد. این حالت اسکیم FRST بود با نگاه عرض شود که مولتیپل تایم فریم که 4 ساعته، 1 ساعته، نیم ساعته و مثلا 5 دقیقه رو ما اومدیم استفاده کردیم. این نیم ساعته شما میتونید توی 15 دقیقه هم بگردید، توی 5 دقیقه هم بگردید دنبال ستاپ که به خاطر همین اسمش رو گذاشتم تایم فریم های شناور ستاپ. حالا این FRST سقف بود، توی کف هم عین همین هست، توی کف هم عین همین هست. حالا خیلی دیگه نمیخوام توضیح بدم، فقط تایم فریم ها رو می نویسم کنارش که مد نظرتون باشه. این ساعت رو، این ساعت استراکچر هست STF. فرض کنید که مثلا این رو توی ویکلی اومدید پیدا کردید، این هم مثلا توی ویکلی هست، خب یا دیلی هست، مسئله این نیست. ببینید گفتم جز این 3 تا تایم فریم بزرگ باید باشه STF. و بعد از این که توی ویکلی اینو پیدا کردید میای تاییدش رو CTF رو مثلا تایید این ریجکشن رو اینجایی که داره ریجکشن انجام میشه توی CTF تاییدیه رو میگیرید. CTF چه تایمی میتونه باشه؟ یا توی دیلی یا توی H4. فرض کنید که مثلا توی H4 این ریجکشن رو شما اومدید پیدا کردید. خود این الگو رو مثلا میرید توی H1 پیدا میکنید. یعنی اگر تایم فریم های SETF مون میشن اینها SETF، تایم فریم های SETF میتونن اینها باشن، میتونن اگر H4 انتخاب شده باشه به عنوان CTF ما میتونیم همونم انتخاب کنیم، چون بین ویکلی و H4 2 تا تایم اختلاف داریم
مثلا 2 تایم اومدیم پایین H4 H1 و پایین تر دیگه و پایین تر به همین ترتیب. اینو فرض کنید مثلا این ستاپ رو توی H1 پیدا کردید، حالا برای ETF یا تایم ورود 2 تایم حداقل بیاید پایین تر از H1. 2 تایم میایم پایین تر، مثلا توی 5 دقیقه‌ای 1 مینی QM اینجا پیدا میکنیم طبق اون توضیحات اسلاید قبلی. 1 مینی QM توی 5 دقیقه یا 1 دقیقه میتونیم پیدا بکنیم و این هم نحوه مولتیپل تایم فریم برای این نوع ستاپ خاص بود. برای کل ستاپ ها همین شکل است، یا مثلا برای CQM یا QM ادامه دهنده فرض کنید یه HRZ بالایی یا upper HRZ اینجا برای تایم فریم ساختارمون پیدا کردیم توی دیلی، در پایین هم تایمش یه دونه HRZ دیلی پیدا کردیم. قیمت میاد این سطح پایینی رو رد میکنه و میشکندش، چنین الگوی کندلی اینگولفینگی ایجاد میکنه. ببینید کلوزش لو ریسک است، کلوزش زیر این شادو بسته شده، این لو ریسک است، کنارش می‌نویسم LR. و پس STF رو دیلی در نظر گرفتیم، CTF رو اومدیم این با دیدن این کندل اینگولفینگ نزولی تاییدیه تایم فریم ساختار رو گرفتیم که این سطح شکسته شده. پس ساختار تایید شد که حرکت قیمت برای رد کردن این سطح هست. و بعد از اون فرض کنید حالا قیمت میاد یه مقدار، این قیمت البته کشیده شده، یه مقدار جمع‌تر میکشیدم منتها به خاطر اینکه خود فرمت ستاپ رو بخوام بگم یه مقدار سعی کردم کشیده باشه، ولی اینقدر نباید بیاد داخل. حالا فرض کنید قیمت میاد داخل یک ترند لاین، میتونیم از این درایو 1 و درایو 2 طبق توضیحاتی که توی ستاپ CQM عرض کرده بودم خدمتتون میایم و درایو 1 و درایو 2 رو مشخص میکنیم، ترند لاین رو رسم میکنیم، توضیحات کامل رو توی دوره به اون دوستانی که در خدمتشون بودم دادم. و بعد از این قیمت میاد دوباره یک QM اینجا میسازه، این خودش یک QM هست، یک های زده، یک لو زده، رفته اینجا رو درایو 2 این ترند لاین یک هایر های زده، اومد این لو رو شکست، یک لو زد و رفت به QML میخواد واکنش بده. اینجا نقطه ورود ماست روی درایو سوم. پس ستاپ کامل داره میشه، ما از کل تایم فریم ها استفاده تقریبا داریم میکنیم، دیلی H4. بعد میایم اینجا ستاپ رو، این خود کل این ستاپ رو توی چه تایم فریمی میبینیم؟ فرض کنید این ستاپ رو ما الان داریم توی تایم فریم، این ستاپ رو ما داریم توی تایم فریم مثلا H1 میبینیم. نقطه ورود رو البته اینجا میتونه H1 باشه، میتونه M30 باشه یا 30 دقیقه‌ای باشه، M15 و M5 هم میتونن تایم فریم هایی باشن که ما به دنبال ستاپ بگردیم. حالا اینجا چون توی اسلاید من نوشتم این ستاپ رو فرضاً توی 30 دقیقه‌ای پیدا کردیم و این ساختار کل SOP اون ستاپ ایجاد شده و ساختار تکمیل هست. میایم برای بهینه‌ترین نقطه ورود با استفاده از مینی QM میریم توی 5 دقیقه‌ای، اینجا به دنبال توی 5 دقیقه‌ای به دنبال یک چنین ساختاری در این ناحیه هستیم. من همینجا رسمش میکنم که دقیق متوجه بشید. ببینید این مینی QM رو شما باید اینجا ببینید و نقطه ورود رو من از شانه چپش رسم بکنم. ببینید یه دونه مینی QM اینجا مشاهده میکنید که رسم کردم، نقطه ورود روی این شانه چپ هست و
حالا SL و داستانهاش طبق اون ستاپی که حالا خودتون مد نظرتون هست، ولی برای ورود حداقل میتونید از مینی کیو ام استفاده بکنید. این مینی کیو امی که اینجا من پیدا کردم توی 5 دقیقه‌ای بود، یا مثلا توی 1 دقیقه هست. بهتره برای در آغاز سراغ همون 5 دقیقه‌ای برید و از اینجا دیگه به هر حال ریزش قیمت رو احتمالاً شاهد خواهید بود. اگر همه جوانب رو دیده باشید حتما حد ضرر باید بذارید که به مشکل بر نخورید، چنانچه ستاپتون اصلا فیل شد، چون همه ستاپ ها و توضیحاتی که داده شده هیچ 100% توش نیست، ممکنه بعضی جاها فیل بشن. یک ستاپ دیگه که ما توی دوره اول آرتیم ستاپی خدمت دوستان عرض کرده بودیم، فیلیپ با شکست ثانویه و تری درایو بود که اینم حالا فرض کنیم یک اچارزه توی تایم ویکلی پیدا کردیم در بالا و پایین قیمت اومده ساختار و ستاپ مورد نظر ما رو که فیلیپ با سکند بریک اوت و تری درایو هست رو اومده ایجاد کرده. در اینجا سطوح STF ویکلی هستن و این ریجکشن قیمت در تایم CTF و در تایم روزانه اتفاق افتاده و این سطح سبز رنگ باعث برگشت قیمت شده. گفتیم یا قیمت برمیگرده یا قیمت میشکنه این رو، یا اینکه قیمت میاد اینجا و درجا میزنه که ما تا زمانی که قیمت در این ناحیه هست وارد معامله نمیشیم. این برگشت باید از نوع لو ریسک باشه، بهتر نوع لو ریسک باشه. نوع میدیوم ریسک هم بد نیست، ولی بک تست بگیرید بهتر از نوع لو ریسک باشه. توی میدیوم ریسک ها هم با ریسک متوسطی وارد بشید. و خدمت شما عرض کنم که حالا این ستاپ اینجا تشکیل شده. این ستاپ ساختارش اینجوریه که یک SNR اگر داشته باشیم قیمت میاد یک گره روی این SNR ایجاد میکنه، دوباره یک SNR بالاتر هست میره اون رو میشکنه. وقتی که بر میگرده به گره اول SNR 1 این SNR 1 این SNR 2 وقتی بر میگرده ما با این سطح کار داریم. رنگ این رو عوض میکنم که بهتر ببینید. ما میایم این سطح رو حالا رسم میکنیم، یه سطح بالاتر از این گره. این رو توی RTM ستاپی دوره اول من گفتم و فوق مثال لایوش روی طلا هم همونجا خدمت دوستان زده بودم. این میشه نقطه ورود. خب توی نقطه ورود این SETF رو فرض کنید توی 30 دقیقه‌ای این ستاپ رو پیدا کردید. STF هفتگی بود، اومدیم تاییدیه ریجکشن رو ببینید. ریجکشن دنبال ستاپ ادامه دهنده هستیم. این ستاپ یک ستاپ در این بالا عرض میکنم، در این بالا یک در حالت کلی یک ستاپ بازگشتی است در اینجا و به این قسمت اگر برگردیم این در واقع این که من میگم ادامه دهنده منظورم اینه که دایرکشن قیمت رو ببینید 3 تا درایو این داره. این درایو اگر موسم رو بتونم نشون تو بدم چون زرده نمیبینید، بذارید با همون لیزر مشخص کنید. ببینید این درایو 1 مون هست، این درایو 2 مون هست، اینجا درایو 3 هست. یه توضیح اینجا عرض بکنم. عرض کردم که وقتی که ریجکشن داریم توی تایم CTF ببینید این شکل رو من کشیده و خیلی بزرگ رسم کردم. در حقیقت شما وقتی که این رو توی هفتگی میبینید این STF رو سطحش رو رسم میکنید یه سطح هم پایین تر توی باز هفتگی و میایید تاییدش رو توی روزانه پیدا میکنید، این تایم فریم ستاپ 30 دقیقه‌ای کل این شکل توی همین محدوده هاست. ببینید همین جاها میاد تشکیل میشه، یعنی توی همین محدوده ها میاد تشکیل میشه. منتها به خاطر اینکه ببینید، چون من نمیتونستم شکل رو هم مثلا توی مقیاس هفتگی ببرم هم بیام توی 30 دقیقه‌ای، بیشتر حالا شکل مرتبط هست و ستاپ مرتبط هست با 30 دقیقه‌ای، ولی توالیشون رو میخوام بگم. از ویکلی اومدیم پایین به دیلی تاییدیه گرفتیم و اینجا من میدونم دیگه از این قیمت از این سطح برگشته یک ریجکشن
پرقدرت داشته. حالا میتونه این گلفش کرده باشه، میتونه هم این گلف نکرده باشه و به پروکسیمال لاین این سطح واکنش داده باشه. به هر ترتیب من دیگه به دنبال ستاپ های بازگشتی هستم. مثلا اینجا فرض کنید یک QM ایجاد بشه. اینها از نوع ستاپ های بازگشتی هستن و مثلا وارد این QM ها میشم، RQM ها یا ریورسال QM ها، یا وارد این ستاپ به این دلیل میشیم و علت این که ما میایم تایم فریم ها رو از بالا به پایین چک میکنیم به خاطر اینکه دایرکشن قیمت رو ببینیم. من وقتی این ستاپ رو میبینم، این ستاپ داره به من میگه که دایرکشن قیمت و تاییدیه‌اش رو شما توی هفتگی و روزانه تاییدیه بهت داده که قیمت از این سطح داره برمیگرده و عرض کردم مثلا توی این ناحیه این اتفاق افتاده که توی 30 دقیقه پیداش کردیم. یعنی کل این شکلی که اینجا کشیدم یا این ستاپ رو همین محدودا دارم میبینم. بعد به همین خاطر من میتونم بیام از این ستاپ استفاده کنم. همین فیلیپ با شکست ثانویه و تری درایو رو به صورت معکوس اگر اینجا شکست اتفاق میافتاد و این سطح سبز شکسته میشد، به صورت معکوس باز من اگر اینو پیدا بکنم توی تایم مثلا 15 دقیقه‌ای، فرض کنید همین تایم فریم های STF ویکلی باشه و CTF دیلی، من میام مثلا همین ستاپ رو اگر شکست عرض کردم توی CTF بریکوت اتفاق افتاده باشه، این ساختار رو دارم نگاه میکنم. مسئله مهم توی CTF که من میگم بریک اوت، حالا به عنوان مثال من اون ستاپ ها رو توجه کنید، به عنوان مثال و روشنگری اون ستاپ ها رو نوشتم برای ریجکشن و بریک اوت. حرف اصلیم، خواهشاً مفهوم رو متوجه بشید، حرف اصلیم اینه که قیمت اومده اینجا و این سطح قیمت رو پس زده، ریجکت شده. من باید به وقتی ستاپی رو پیدا میکنم، اگر همراستای با دیگه اینجوری بگم که توی این حالت من فقط فعلا بای میکنم توی نزدیکی این سطح که توی تایم بالا ریجکت شده، ولی اگر شکسته میشد همین ستاپ رو اگر میدیدم در صورتی که معامله سل به من میداد باز هم وارد میشدم. ولی منظورم اینه که توی تایم فریم CTF اگر بریکوت ایجاد بشه یا ریجکشن ایجاد بشه بستگی داره به ستاپ شما. مسئله اصلی اینه که اون ستاپ در صورتی که نزدیک به سطح باشه و ریجکشنی اتفاق افتاده باشه و معامله بای رو داره به شما میده، وارد میشم. ولی اگر این ستاپ رو من همینجا میدیدم ولی معامله سل به من میداد، یعنی معکوس می بود، وارد نمیشدم. یا اگر میشکست این سطح رو، یا اگر این سطح رو میشکست، اینها رو پاک میکنیم یه مقداری، اگر این سطح رو فرض کنید میشکست، یکم خلوتش میکنم، فرض کنید که این سطح شکسته میشد، یعنی این الگو ایجاد نمیشد، برعکسش ایجاد میشد، این سطح به این صورت میومد شکسته میشد. من همین فیلیپ، یعنی حالت ریجکشنش رو عرض کردم که این ستاپ رو توی 30 دقیقه‌ای میتونم برم پیدا بکنم با توجه به اینکه جهت و دایرکشن قیمت رو پیدا کردم. فقط اگر ریجکشن بود اینجا من فقط بای میکنم و معاملات بای ست میکنم. ولی اگر اومد و شکستش، شما فرض کنید که یک اسنار اینجا شکسته، بعد میره یک اسنار دیگه رو هم اینجا میشکونه میاد و توی بازگشت بعدی من روی درایو سوم همین ستاپ فرضاً در اینجا وارد میشم دیگه. اینجا معامله سل دارم انجام میدم. نکته‌ای که توی حرفم و عرضم هست اینه که بای و سل کردن رو شما توی CTF متوجه میشید. همین، یعنی اگر قیمت در اینجا اومد و برگشت، نگاهتون یک نگاه خریدارانه باشه و به عنوان یک خریدار
مارکت رو نگاه بکنید و اگر اومد و سطح رو شکست در سطح پایینی بره بالا و معکوس میشه، اینا هر دوتاش معکوس میشه. یعنی اگر این سطح ریجکشن توش اتفاق بیفتد شما به دنبال معاملات سل اون موقع باید باشید، برعکس پایین. اینجا ریجکشن توی سطح پایینی بود، به دنبال معاملات بای بودید و اگر سطح شکسته شد به دنبال معاملات بای هستید. نکته اصلیش این بود. من فکر میکنم خیلی ساده هست. اگر متوجه نشدید مجدد میتونید ویدیو رو ملاحظه بفرمایید. خیلی خیلی ساده هست. پس تکمیل میکنم عرایزم رو. ما مثلا توی این مثال اومدیم تایم هفتگی رو دیدیم، تایم روزانه رو دیدیم، تایم 30 دقیقه‌ای البته عرض کردم میتونید 4 ساعته رو ببینید، میتونید 1 ساعته رو ببینید چون CTF مون دیلی هست. 1 ساعته رو ببینید، نیم ساعته رو هم که عرض کردم اینجا نوشتم M15 رو ببینید و M5. توی تمام اینها به عنوان SETF شما میتونید به دنبال ستاپ بگردید. خب این خیلی سبک جالب و عالی هست. به این شکل و این ساختارم جای گفته نشده. فقط خواهشاً اگر از این اطلاعات استفاده میکنید حتما ذکر بکنید و کانال ما رو هم به دوستان دیگه معرفی بکنید. کانال youtube.com/fxroad. یه چند تا تمرین براتون آوردم. تمرین‌ها کلیه برای کل این دوره هست. یه تایم فریم STF برید و در نظر بگیرید. 2 تا سطح HRZ، یکی بالا و یکی پایین قیمت جاری در نظر بگیرید و من ترجیح میدم که تمریناتتون رو توی گذشته چارت انجام بدید، ولی بیایید توی لایو بازار توی یک حساب دمو همین مسائل و مطالب رو بررسی بکنید. بعد خروج از سطح رو زیر نظر بگیرید. یا سطح شکسته میشه، بریکوت اتفاق میفته، یا ریجکشن. حالا بیاید 2 تا تایم پایینتر و 5 نمونه از حالتهای مختلف. تایم CTF بود، این تایم STF بود و حالا یه تایم پایینتر یا پایینتر از اون. هی برید و به دنبال این 5 نمونه که من اینجا عرض کردم توی این قسمت بود، یه مقدار زودتر عرض کردم. به دنبال ستاپ‌های بازگشتی و ستاپ‌های ادامه دهنده باشید برابر سبک خودتون. و حالا هر چند تایی که میتونید، من میگم 5 تا، شما 50 تا پیدا بکنید که ذهنتون و دیدتون کامل بشه. چارت رو، خصوصا اون چارتایی که بعدا میخواید باهاشون معامله انجام بدید، برید و بررسی بکنید. برای ورود هم که به روش مینی کیو ام عرض کردم میتونید این تایم فریم ها رو در نظر بگیرید، با این شرط که سعی کنید 2 تایم مینی کیو ام تون پایین تر از تایم ستاپ باشه، یعنی تایمی که توی استپ 3 پیدا کردید. و به روش MPL و استخراج DP هم طبق توضیحاتی که توی این ویدئویی که توی بخش دیسکریپشن میذارم برید و کار بکنید. آقای منصور ساپاری یه سبکی گفته بسیار ساده است ولی بسیار کارآمد و دقیق ترینش و بهترینش سبک آقای سالیوان هست. یه مقدار پیچیده میشه، اگر سخت بود براتون همون سبک آقای منصور ساپاری رو پیش بگیرید. مباحث تموم شد. فقط میخواستم اینجا خدمت شما همون مثالی رو که توی جلسه دوم عرض کردم اینجا یه گریزی بهش بزنیم. اگر یادتون باشه عرض کردم که یک سطح عرضه اینجا رسم کردم. اون موقع قیمت تقریبا اینجاها بود که یه اشاره هم فکر میکنم داشتم، گفتم که این سطح شکننده است و احتمال شکستش بالاست. اگر اینجا رو دقت بکنید اینها همشون واکنش به این سطح بودن، یعنی این سطح این واکنش اول بهش بود، بعد این واکنش به این سطح بود، این یکی واکنش به سطح پشتی خودش بود و احتمال شکستش خب بالا بود. در اینجا این گلف اون سطحی که مشخص کرده بودن بعداً قیمت اومد و این گلف اتفاق افتاد. ما این رو توی تایم فکر کنم 4 ساعته رسم کردیم اگه اشتباه نکنم.
بله توی تایم 4 ساعته بود. حالا یه مقدار این شکل‌ها جابجا شدن، من درست‌ترش میکنم. خب اینو ما توی تایم 4 ساعته اومدیم دو تا اچارزه توی قیمت جاری که اون موقع قیمت جاری همین حدودا بود، فکر میکنم همین حدودا بود. بعدن حالا ادامه حرکت قیمت ببینید مثلا HRZ رو توی طلا 4 ساعته تونستیم استفاده بکنیم. یه HRZ خیلی متزلزل پیدا کردیم، خودمونم از قبل میدونستیم که این سطح احتمال شکستش هست، کما اینکه بعداً هم این گلف شد و هم شکسته شد. بعد اومدیم توی تایم 1 ساعته روی سطح پایینی ما داشتیم تمرکز کرده بودیم که سطح مهمتر ما بود، یعنی این سطحی که اینجا رسم کرده بودیم. اینجا براتون توضیح دادم اگر خاطرتون باشه، اینجا یه ریجکشن فوق‌العاده عالی داشتیم. کلوز این کندل از نوع لو ریسک است. کلوز این کندل بالاتر از اوپن این هست، کامل پوشونده و یک الگوی اینگولفینگ فوق‌العاده عالی بود که ما اومدیم توی 1 ساعته پس تایید گرفتیم و تایید ریجکشن رو گرفتیم. معامله به دنبال معاملات بای بودیم. بهترین نقطه ورود رو گفتیم که اینجا بوده که ما قبلا وارد این معامله شده بودیم، ولی برای ورود این ستاپ QMی که اینجا دیدیم توی فکر کنم 5 دقیقه‌ای بود اگر اشتباه نکنم، اگر لود بشه اون قسمت خیلی خوبه، فکر میکنم داشته باشیمش. بله ما اومدیم توی 5 دقیقه‌ای یک QM خیلی شکیل پیدا کردیم. QMی که اینجا پیدا کردیم به این صورت بود، یک لو، یه مقدار اینا رو به رنگ مشکی در میاریم و پررنگش میکنیم که توی فیلم کامل متوجه بشید. یه دونه لو اینجا داشتیم رفته بود، یک های تشکیل داده بود، بعد قیمت دوباره از اینجا ریخته بود. اگر توی تایم 1 دقیقه بریم میبینید که این لو این های، بعد قیمت اومد لو زد قبل از اینکه این های رو ایجاد بکنه. قیمت اومده بود در اینجا یک لو ایجاد کرده بود. جهت به علاوه رو دقت بکنید، قیمت اومده بود اینجا یه مقدار رفته بود بالا و دوباره از اینجا ریخته بود پایین، یک لو اینجا ایجاد کرده بود. پس یک لو، یک های، یک لو و یک هایر های ایجاد کرد و الگوی QM برای ما اینجا نهایی شد. یک خط اومدیم روی یک ناحیه سبز رنگ اینجا مشخص کردیم که من خط رو روی خود شادو یا حتی QML میندازم که دقت بفرمایید. این میشه نقطه ورودمون. این نقطه ورود رو توی 5 دقیقه‌ای دیدیم. بهترین حالتش و بهینه ترین حالتش این بود. هم میتونستید به صورت اینستنت اینجا وارد بشید، ولی هم به صورت اینستنت میتونستید وارد بشید، هم میتونستید بهترین حالتش این بود که بذارید یک مینی کیو ام رو مثلا توی 1 دقیقه‌ای برید و توی تایم پایین تر. من این ناحیه رو که خواستیم وارد بشیم، فرض کنید این الگو رو توی 5 دقیقه‌ای پیدا کردیم، کیو ام الگوی آر کیو ام رو، ولی رنگ این رو تغییر بدیم، زردش میکنیم که میریم و به تایم فریم پایین تر هم یه نگاهی میندازیم به عنوان تایم فریم ETF. خب وقتی که به تایم 1 دقیقه بیایم، البته ای کاش که تایم فریم های پایین تر رو هم میداشتم که بهتر میتونستم خدمت شما عرض بکنم. میتونیم همینجا یک مینی کیو ام پیدا بکنیم که من با خط برای شما رسم میکنم. این لو های لو شما در اینجا وارد میتونید به صورت اینستنت بشید، ولی اگر میخواید از ETF و تایم فریم مطمئن تری استفاده بکنید،
بهتره که برید به تایم ETF و به تایم فریم های پایین تر. یک لو اینجا داریم، یک های زده شده، خیلی کوچیک میشه البته، یک لو، یک های، یک لوور لو اینجا رو تاچ کرد. اگر توی این ناحیه به صورت اینستنت وارد نشدید، صبر کنید و صبر داشته باشید. قیمت ببینید این های رو چرا انتخاب کردم، این لو و این های باعث ایجاد حرکت آخر قیمت شده. قیمت میاد های رو میشکنه، پس شد یک لو های، لوور لو، هایر های. وقتی که قیمت برمیگرده، توجه کنید توی یک دقیقه‌ای هستیم، وقتی قیمت داره برمیگرده من در این نقطه میتونم یک ورود بهینه داشته باشم. هد کجاست؟ هد اینجاست توی تایم یک دقیقه‌ای. دقت بکنید من میتونم توی تایم یک دقیقه اینجا وارد بشم، حد ضررم میتونم پشت این بذارم. و اگر به تایم کلی بریم نگاه کنیم توی 5 دقیقه‌ای بود، توی 5 دقیقه‌ای حد ضرر باید اینجا باشه. ببینید فاصله شون رو، فاصله این نقطه ورود اگر اینجا رو میگرفتیم 36 پیپ میشد، ولی اگر به صورت اگریسیو وارد میشدیم تقریبا 8 پیپ میشد. البته باید اسپرد هم بهش اضافه بکنید. حالا برمیگردم توی همون تایم یک دقیقه‌ای. پس یک QM من اینجا میبینم، آخرین لوی که های زده و آخرین هایی که باعث ایجاد لوور لو شده و برگشته های رو شکسته، یک الگوی QM اینجا ایجاد شد برای ما. اینجوری رسمش کنم بهتر متوجه میشید. این بهترین و مطمئن ترین نقطه ورود برای ما خواهد بود. اینجا میشه مطمئن ترین نقطه ورود برای ما که با بیزی آبی رنگ اگر بتونیم رسمش کنیم، این میشه نقطه ورود ما. حد ضرر رو به دو صورت پشت یا زیر هد تایم فریم ستاپ باید بذارید، ولی اگر بخواید ریسک بالایی بکنید میتونید حد ضرر رو، من ورود رو پس این تریمو به رنگ آبی در میارم، این میشه این تریم روی این نقطه. حد ضرر کجاست؟ پشت هد مینی QM. این یک مینی QM هست، خوب دقت بفرمایید که همون خط قرمز قبلی هست. این رو لغو میکنم، همین خط قرمز قبلی هست. البته اینا یه مقدار اینا رو جابجا میکنیم که بتونیم دقیق این رو ببینیم. این حد ضرر زیر این خط قرمز خواهد بود. تایم فریم یک دقیقه‌ای هست. من سعی کردم یک مثال که در جلسه قبلی عرض کرده بودم رو کاملتر بگم. 10 پیپ اونجا هم یادتون باشه گفتم 10 پیپ میذاریم بدون اینکه بیام و دقیق این رو به دست بیارم. 10 پیپ و حالا تارگت هایی که توی اون دوره RTM ستاپی من عرض کرده بودم. ببینید چه تارگت های فوق العاده عالی میده. یعنی فقط همین هایر های رو توی یک دقیقه اگر میگرفتید تقریبا 4-1 به شما میداد. و اگر برگردیم به تایم مثلا 15 دقیقه‌ای یا 5 دقیقه‌ای که ستاپ رو توش دیدیم و تارگت های بالاتر، فوق العاده این به ما 10 پیپ اینجا اگر تا پروکسیمال لاین HRZ بالایی که احتمال شکستش میدادیم شما میگرفتید 191 پیپ، یعنی 20-1 ریسک به ریوارد فوق العاده عالی میداد. توی اون جلسه تا اینجا حرکت کرده بود و بعدش هم حرکت بعدی قیمت و شکستش و واکنش های بعدی. این سعی کردم کل تایم ها رو بگم و توضیحات کاملی رو عرض بکنم.
این دوره رو من همینجا راستش تموم میکنم. اگر علاقه‌مند بودید و واقعا استقبال خوبی شد، شاید جلساتی اضافه کردیم و مثالهای بیشتری رو زدیم، ولی توضیحات هم کامل بود و امیدوارم که نهایت استفاده رو ببرید از این دوره. اگر به اطلاعاتتون اضافه کرده این دوره، خواهش میکنم که حتما لایک بکنید و تو این زمینه خساست به خرج ندید. هیچ اتفاق خاصی نمیفته، فقط این کانال سئوش میره بالا و به دوستان بیشتری نمایش داده میشه و این ویدیوها سالهای سال خواهد موند. حیفه که با همکاری نکردن دوستان عزیز این اتفاق نیفته. مرسی. هر نظر یا سوالی داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. شما رو به خداوند بزرگ میسپارم.